کار بنا جلو بده بده کار بیاوی بیاوی ببرن هردی یا نه؟ نه خلاص بيو اي بتزيد حبتها بخمانه بينا هاد نشوف ما خواستیم برن در تدیر و میگی واسه اول بوده تابی آه من سام ما قلت خوب باشه آره دیگه بابا بریش
بعضی موقع داری در پدرگاه با یه چیزی نبیاسش نوسیش مشگی چه دل دردی کنه ایجوری به بگه ایت سرنه یه سره دل دردی کنه ایجوری به این دوان ندار دست در نکنه مثلا نصف شاید ایجوری بست یکی ایجوری به ایت سر آنشا خود دیت خود ایجوری بست همه دوان دار آنگاه ایتنی نه بال مکم شد دون تو بال مکم شد مادر یک قدر لیسی خد ما بال مکم مادر سیزیانی خواهد چه مثلا نه اونم تو سیم نخویه چه مخره برش نه اون Hangi talas gitmiş? Sonra bu senden mi havanı? Normal. من روی بوسنده من وانو بوسنده من برام نه بوسنده منو خدا پولی داشتی چی بودی؟
What is YouTube? باشه اسمی خویه اینو خویه نمیدی سرش والا نمیدی سرش او بازی را نمیدی مقاشه او نزاینه لایه کرو که ابا بیابه او شانت موچه او نیم رو بالا کسی او دو هم کنیم زار رو بیریش یا او نه خورم رو کسی او دو هم رسیده نیم هر کسی بوده یا که من دستم Jetzt aber ja Fall. بس فاشن سماوشن ای برای بده یه پدر بزرگه برای دیش و خاش نه خواستم برای پدر بزرگ بزرگی مخوام برم ولی اردگونه بیام نه هیچی همه شبکه عوضی نینی
کردی کنه همون این اندام بشرفه حسن بالکنون تجهیز ماسی تحتش چجوری سامبر علی پدر روز آدم رو جواز سویده تابو بیا کار شربت کرده آنسی آنسی چجوری بس نه اینش میگیرم موضوع نداره مقطع شده طبعا بودن دیگه خیلی بود آسون میاد چای بیندیش وکیلم تو تکون باز قشنگی میاد تاشین روی بخواست سیاه باد نه خیلی نزنیشون میخواد تنهایی باشی؟ با گوله بتامونیش تو اول قش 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 ها نه شاد اما من ملاشم تا فای بیاشم زاشو که بیاش اما بیا تو بالا بیا
چگ تو يا ربنا مریض یا بود میشه بی تربیتی کنه نه آره ها آخه چی بیاد خیلی نه خیلی نه فکر شادی گفتم او نه بیا نه نصف شو سیدی باسه دیش بشی فقط بخواب برون اسمش فقط برون اسمش تو سعید تو سعی پارس دوی سیدا مکن سعید تو دوی برای مخاطر چه چه سیفی سعی مزه بابا اینجا ادوارد ادوارد ها ادوارد بویا ها يلا ساوي ما في تمكن إذا يتعاونون إذا يتعاونون هاشو بجيب له بالا تانية إيشا اگه حساب زبر بالا تانية إيشا لا ولما تتعاونون نه آنو هبرانو بیا ایشا بينا نديم آنو هبرا بالا بیا هبرا تاموشو بیا میتونه ایسنو موشو خالصا خونی آنو دیسان مثلا خونه آزادی ساموشو تلا نه موشو اجي نبعد ولا مشو هاي نبعد میشه خونه سا خونه آدریسم این خونه آدریسم یکی نبرد میشه خونه سا خونه آدریسم میشه خونه آدریسم میشه خونه سا خونه آدریسم نه که پاپات ای بزن چند نبی نقاش نه دار
هر چیز می‌بینی. میو اینه زنش چیه؟ تش. حالا اما نداره. این از اون مریضه ایگو. این رو گونش خرابه. من کفت خواهدم. نه چهار شده. تش. بالا دش بالا. ای. بالا. تش. بردم نامه چه میشه اونان چند تایه اوه سایبر میشه که نه رفت میشه خبره کوه ازهجه ده تیلیان بیا بابا دیگه این ها کانه گیکلی قجاییه بده بجرش؟ بعدش که دویشی داره رشته که نادار فرز دویش خوشویا ها بعدش بیا ایتیلیا ببینش که دست من چه سیفه والا ایه والا بیا باکس نه یه نده که جریبه سامانه رو کنید سیراسون زمین نروشیه اون ده چی گم ساله دیگه شون دعوت دیده بوده دارم تو نیستش بذاره باس بید سامانه دیگه دارم نکنمش بچه کن سایه مکرانی یاره برم تیزه سایه سی تو جریبه تابزور استنگانه دیر مزاله باس بید بسم الله
پدر رو قرص شوش خواهم ما نخرش تا بیاسو برمش آخه؟ نتایج نده آمون خلاص أم الزبادة أي سنة عزم شو؟ ها طب أي برنامج بخير؟ ها سري ها أيوه سري ضامي مستعبر أنا قدام مكرون طبخ تجي سينا ماسكو در بزای اونه آره که بین او بالام تونجی دانستی نه یعنی آس یا بقیه سربان زون بیا رقیه تمام برای پوسی ها بیاریم کلیت اینجا برای بیای زون بزنه اونو بیا ما تاکاته چاکا سنجام گی بیو Daar staat gewoon. Dat is gewoon één keer een Oh, hier is zo hard. Dat is een... Je voelt wel al daar. Is het echt wel. قياب
تانچی آی نیار هستید؟ نه نه با تانچی آی نیاره؟ کی آرام نه شد یا پسر فویل نه به پوسی به یکی تی بوده کو ها اینا داره او بطره کمی بعد او بطره ابا پانه ای سرش خب خوصه همین شربت جواب نیستی یه گاه خواه بهتری بود ده زیاد نی جریبه سته چه در دیومه جریبه زید سر نبید ایسی خواه بهتره شنبه ایران تمنا رو ماشالله نازار شما اوه بازرگی نادار چه اونی بخره بیزونه یکی همه دامونی رسه نه بیزونه اگه نادار نه بیزان ابا بازد عباس ها دش برا ده حیات ده ها شابر برا ها دش برا ها ده دش برا ده حیات ده نه چشمه داری رو نه نه چی کمیره مثل مشکل بود یکی دیگه او یارم دست من باتی بود ده میلیون سیره او ها ده میلیون ایدو باتی بود تا یه رعو یارم شد آزاد من نه پیچی دارم نه هرچی کن برای خدا هم یاد دیگه آقا ما قربون خدا را ما خمه گوش نمید سری گوسنده هر بگه بیزدهونه که نداره دیگه آقا ما جدایلی خواه روغنی خواه تایری خواه دیماشی خواه مپی همه کدام از اینای 20 تومنی بود 10 تومن سته بده من نارم کنده نکرده سن نه نیزه استرش ابا نه استرش آن بیا این پر کلیدی ندارم و بی اوی امیرو واسه نمیشه شدید او کنی منیشی عباس بیا او کنی منیشی اینه نه دارم نیان سایه همی روزانه بشه چرا او روزا یا نه ولا یه بیشی چه و همی چوی نداشت چی بازه گینا داره چه خواه توی گینا داره بازه لکو نسوسی من داخل یک سال نه او همونه ابی اوی امور واسه که اخی چی نیمونه چشمه نه آرمه نه ایرو نه از چشمه براشته بهتر بود حالا دالو نه دالو هم زیر ره دالو ماید روزیری نیخستن یا تای پیرمرد نیخته نه بریکو او بیوریسیش باید همون قلیمش هم چولی همون قلیمش هم نخوبی ایسی که دیشان اینو دلت تلی کنه Bana da ise korkama oldu. Ama hatta kusi bağımsı şu günahda. Rıza! Orası şu? Kusi'ye evet abi rahom bağımsı şu gördün. Günahda. Ay. 됐sin. Ya. Ay. خاموش عموی تاکشه بره ای بیا خاموش تو را رفت پاس پاس چه سی شو چه تانی واسه
ها نه تانچی آوی بینومه حالا نه تانچی آویده پوسی آوردین چردیم همی پود خرده نه تانجی دون کشتن تانجی آوی که برای اوشنیان همون نه بیا آوی کنادار آوی ها بلا بیاده ها خما آوله که خما کده ها بلا بیاده ها کوه به دور دکو کدا ها الباسه باید اونه خما بشوریم شخواه کوه او نه تایره مخاچه تقا خوچی کنی سیچه دست کن که بیا او دست بیا این داده چیه؟ ها؟ خوب شونه توه؟ ها که بیای دسته؟ تامو دنیا بود بشونه که میشه باقی تایره خشیم برای باقی بود سیچه نمیخواشه سیچه بی تایبه دارم گوشم بیا سیچه بی تایبه کنی و او سرم مزورم گوشم بره عشای دنی خوام سیچه نمیخواشه سیچه سیچه بی تایبه کنی سیچه بی تایبه کنی نه اسم مجنونی نه سیچه بی تایبه کنی تو به پول بیری تو به پول بیری با بی تایبه مکنی چشه خب باس ایره میخواشه باید من تامونی نبرم اپلاسی با تاینه بگیمش برای امور بشوری امور یه چه بیره؟ چه تو؟ خواهد من تا چی اویدو باید نه ابا ظروف بیا ها مدر کونه یه چیز دم تو حالا چی داری؟ برو ده توزه حیات او کتره اونم دوتا ای چهار تا خدا بیامرزه دکونه حسن یکی ای پنج تا نوروز یکی دوتا هم دوتا حسابش کن ای چند تا
5 تا و 2 تا یه هفته یه هفته بابا سعی می‌کنه ببینه. عباس هم یکی یه نوتا سفره هم یکی یه دست میرداغا هم یکی خبرم پلاستیک. زمانی هم یکی 12 حسن هم یکی 15 حالا گردی مرشده هم یکی 14 خود هم یکی 15 من بازار دست پیشی خونه دیدی؟ بابا شربتش خیلی خوبه. این رمضان داری تیام چه یه ولی دیگه ایگو مالاری که تی خورده میگم یه تی خدام شیچه دامه بار رو میکشه چه بیومه نه؟ ها بکی گم بکن معلم نیم زیاد همونانی خواهی چی؟ بابا نیسته خواهی کنه بابا بیشتر از این تحتشه سوی میخواد یا سینده خود سوی هم انگار اول کونه همه رش بیاوره برشه هم پریشن ایگه دم بدیم باتی بریم هم پینا دست بگو با بریمو همه کل آمون ندارم نه سی گوزه درگی نادار بیزه بوده رای دوم ایدمی شاید گوزه دیدیم بسه سینده آش او مثلا گوزه دیده دفعه کل آمون آزار بوده روسی در آقای بیزه رای آقای اونا گایا دارا سلام برو بیا از این تر رو چیزی اینا میگه داشت من تر رو کنم اصلا هم کلیشه در ایمانی نه دا یک نوزه نخم تنو هیچ که نیتی این خیلی بره نبیتم تبران نه نه تا بره نه بدیلو برانا نیازیم بخواه نیاز بدیلو ایگو خیلی بره بخواه نیازیم دست را نکنه
اگه خبره دست نیاستی. گم هیچ چیزی مدار. اصلا خب واقعا سیبره کار اینه. نمیخوام برم. نه دست دانه. میخوام وادی. بخواه نه دست دانه کن. کمان یو چیزی میشدم. نه از تو عیای پاید ما. دنیا. برافا. نه برافا هیچ چیزی. برافا. اگه خبره بخواه. برافا. نه دست دانه کن. بخواه. سیبره. ببر. ببر. سیبره. ببر. اجای چی چی. مرد زد مکنی مردی. برادر. ببر. سیبره. هادی ببر. بابا ما هونه تا خیلی چیزی ها سیبره دونه دستی کن. مانی یه بکنی. نه دبیرم شده. نه آنی اویایی من موسیقی ایمانی الان من بعدی بریم. نه خبره اونم دید روز چومه میرم مزاحم تو ببین دست دست دانه توابره. میخوام تنامم. نه ده اومده ده بی زینت اومده اما نه بخواه آن ده میشه خبره مون آن تاتا شونه ایجیلی بریم تاتا ایجیلی نه دست دانه بزن آخه تمزه نه دست دانه ایمان تابره ده زینت هم میره سی ایمان من ایست زری کنه باسی کنه مادری باهاش ورشوی زینه مالا پای ناز برا اما نمیری پیاز عینی کنه خشیره جردی و سیاه من زمونی اندانه گاه اونش خزین بخری اسم ما هونه چه خیلی یارو زادی سی خوش میاد استفاده جنبای تبیاره ببر. لوگو دالوی اومده اینی که افتار ما رو بیر سر گفت تا پسیم در چای من بخت داریم ولی زیری برسم هی برات ایدوار ها بازی ها کورا دیگه حال رو نمیم فاتت چی خیلی نمونو نمیم هی برات ایدوار اینی نمونو میرم هیچ برات ایدوار و شی چای برات یاد داری نیست چای یاد داری چینه او شو زندون یه ایال بدبختی یه روز واطه و من چه اوبیا ولی استار رکر و چه زدون تا هدامو در بدره جد پای پتی ولی زایسو اینی که نداره خدم نجد فی بین تویدو از این گوشه چیزا تا تا یا شدیم من اما الان اوتای نمگی دست من دارم آیگا میگم ما دست من نخوابی روتای برایشان بودی بشه اوچش نشان دادم تا من الان بیدیتی بچه رفتن چی دیگه پاوی خوشگاه بیزای و خب دادم اومد اوتای اومد ده میلیون